زمان میتونه مسکن خوبی باشه، اما فقط برای وقتایی که فراموشی امکان پذیره. بعضی وقتا، بعضی آدما، بعضی روزا، بعضی خاطره ها انقدری عمیق پررنگن که گذر زمان فقط میتونه دلتنگ ترت کنه و بی‌تاب‌تر. تو نمیتونی کسی رو که روزی همه زندگی تو وجودش خلاصه میشده رو فراموش کنی. رد حضورش رو توی زندگیت هیچ گذر زمانی نمیتونه کمرنگ کنه. یادم یکی میگفت تو میدونی چقدر زمان باید بگذره تا آدم یه خاطره رو فراموش کنه؟ نمیدونی، چون اگه میدونستی خاطره نمیشدی. خیلی فکر کردم به اینکه یه آدم چقدر میتونه قدرت داشته باشه واسه غم دادن به دنیای یه نفر دیگه، به همه روزاش، همه شباش، به چشماش، به صداش، حتی به لبخنداش. ولی تشدیدم این تنها کاری بود که تو با مهارت تو زندگیم انجام میدادی. منم همین قصه ها رو از سمت تو از ته قلبم دوست داشتم. همه وقتی که میدیدمت دلم میخواست بگم که چقدر وجودت واسه نفس کشیدنم واجبه، چقدر انگیزه زندگی میدی و اگه روز تنها بذاری من همه وجودم رو از دست میدم. ولی نتونستم هیچ وقت. اما الان دلم میخواد بهت بگم من هنوزم دوستت دارم. هنوزم همه وقتی که پیشت بودم و نتونستم حرفام بهت بگم، همه اون روزایی که نیستی، همه شبایی که با گریه صبح میکنم، من همشون رو دوست دارم. خیلی وقتا پشت پنجره میشینم و بین آدمایی که رد میشن دنبال خودت که نه، چون میدونم تو خیلی وقتی که از حوالی من رد نمیشی. دنبال کسی میگردم که حتی از دور یه ذره شبیهت باشه، که شاید بتونم یقه دنیا و چنگ این دلتنگی لعنتی بیرون بکشم و نذارم بیشتر از این نفسمو بگیره. هر وقت به ماه نگاه میکنم به این فکر میکنم که ماه بدون انعکاس نوری که از خورشید بهش میتابه دیگه نمیتونه روشن باشه. هیچ وقت بدون وجود اون نور از سمت خورشید روشن دیده نشده. مثل من که بدون انعکاس حضورت توی زندگی دیگه نمیتونم خوشحال باشم. هیچ وقت تو نبودت خوشحال دیده نشدم. واسه همینه کسایی که منو قبل رفتن دیدن اگه بعد رفتن تن ببینن دیگه نمیشناسن. این از حرف همه آدمایی که منو بدون تو دیدن میشه فهمید. واقعیت همینه که تو نمیتونی کسی از مغزت بکشی بیرون وقتی هنوز تو قلبت داره نفس میکشه. همون جایی که به مانی میخوند چشاتو بگیرم یه روز از خودم، صدا تو چه باید کنم. همونجا بعد به این فکر میکردم که اگه یه روز نباشی، حتی چشات از یادم بره، صدا تو چه شکلی باید فراموش کنم. اگه از من بپرسی میگم موندگارترین بخش حضور آدما صداشونه. وقتی با شنیدن کوچکترین آهنگ صدای مشابهی سرتو برمیگردونی و دنبال کسی میگردی که خیلی وقت از روزات گمش کردی.